شب قدر است و من قدری ندارم، چه سازم توشه قبری ندارم. شب عفو است و محتاج دعایم، ز عمق دل دعایی کن برایم. اگر امشب به محبوبت رسیدی، خدا را در میان عشق دیدی، کمی هم نزد او یادی ز ما کن، کمی هم جای من او را صدا کن. بگو یارب فلانی رو سیاه است، دو دستش خالی و غرق گناه است. بگو یارب که آن عبد پشیمان به سویت آمده با چشم گریان. بگو یارب تویی دریای جوشان، در این شب رحمتت بر وی بنوشان، در این شب رحمتت بر وی بنوشان.